درست. مجید هم الان بیاری. مجید مجید سلام علیکم. سلام اینجا که صبح. احوال شما؟ حالتون خوبه آقای گل؟ من که اون دفعه شما رو نشیندم اصلا چی گفتین. اولا با سلام و خدمتتون. دفعه اول من سوئدم، الان صبح زودم از سالی یهو بس کشید به مجاهدی. اولا من نمیدونم شما در موضع طرفدارین یا کادرین یا همینجوری دوست دارین مثلا یه چیزای حساب حقیقت رو بیان کنین. شما دوست دارین مجاهدین رو دوست دارین یا طرفدارشون؟ من اون دفعه وقتی که آرمین در مورد مجاهدین صحبت میکرد، من به عنوان یک ATS هستم اینجا، این جمهوری بی خدایان اومد، برام جالب بود و بعد دیدم که یه سری از بحثایی که میکنه با اون شناختی که من از نسبت به مجاهدین دارم جور در نمی اومد، اومد یه سری مطالب رو عنوان کردم و الانم هم همینطوره. اگر مثلا شما مطلبی دارین بیان بکنین، من اگر جوابی داشته باشم، شناخت دیگه داشته باشم، میتونیم با هم دیگه در میون بذاریم. ولی این که همین که عضو بودن من برای مجاهد به عنوان یک مجاهد خلق، این با ATS بودن من در تضاده. یعنی این که طبق تعریفی که مجاهدین دارن از گروه خودشون، یا بچه های مسلمانی هستن و یه ایدئولوژی خاص خودشونو دارن، یعنی این که با من جور در نمیاد. ولی طرفداری کردن از مجاهدین رو هر کسی طرفداری میتونه بکنه که من البته شورای ببخشید میونه کلمه شورای مقاومت با مجاهدین فرق میکنه. شورای ببخشید شورای مقاومت توش کمونیست هم هست. ببخشید قبل از اینکه بگم حتما هم همینه. گوین شما گفتین طرفداری میکنید ازش؟ آره آره طرفداری. آها پس عضو نیستین ولی طرفدار هستین. خب بره. من اینو می‌خواستم بگم. خب بپرس مجید سوالت چیه؟ همین گفتم که نیروی مقاومت به صورت شورای مقاومت شورای با مجاهدین فرق میکنه دیگه. یعنی فرق که نمیکنه در اصل، ولی یه سری کمونیستا و چپیام اونجا با اونا همکاری میکردن دیگه. حالا نمیدونم دیگه الان سوا شدن خیلی هاشون جدا شدن، ولی به هر حال این آتئیست بودنتون مخالفتی نداره با مثلا عضو مجاهد بودن. اینو برای آرمین توضیح دادم که مجاهدین در یک زمینه که با جمهوری اسلامی و خمینی در اختلاف دارن سر همینه که اونها مرز با خدا و بی خدا رو عملکرد اجتماعی میبینن، نه اینکه چه کسی میگه که من با خدا هستم یا بی خدا نیستم. کما اینکه مثلا در زندانهای زمان شاه مجاهدین با کمونیست ها هم قضا می شدن و این آخوندهایی که اون موقع در زندان بودن به اینا ایراد می گرفتن که شما چه بچه مسلمانی هستی که با اینا که نجستن رفتی نشستی هم قضا می شدی. و بعدم که اینا از زندان اومدن بیرون در اوائل انقلاب، خمینی اومد به طور مشخص به اینا گفت که شما باید بری کمونیست ها رو تکفیر بکنی و اینا گفتن که ما یه همچین کاری رو نمی کنیم و اسلام ما با اسلام، برداشت ما از اسلام با برداشت شما از اسلام فرق میکنه. و اینجا بود که خمینی غضب گرفت و که مجاهدین رو از دم تیغ بگذرونه و گفتش که اینا منافقن، در ظاهر میگن ما مسلمونیم ولی در باطن اینا اصلا به اسلام و اون چیزهای اسلامی اعتقادی ندارن و اسلامشون کشکه. شما چرا از مجاهدین دفاع میکنید؟ من از طرح 10 ماده شورای ملی مقاومت دفاع میکنم که برای ایران آزاد آینده یه طرح خیلی خوبیه و چون من آمریکایی هستم این طرح جفرسونیانه. یعنی این طرح 10 ماده که شما یکی یکی نگاه میکنی، اولینش میگه جدای دین از دولت. خب این نشون میده که جایگاه دین باید کجا باشه، یعنی یک امر خصوصیه و به دولت و اینا هیچ ربطی نداره. 2 قوانین شریعت، این طرح میگه قوانین شریعت رو باید به زباله‌دان تاریخ انداخت و قوانینی که برای مملکت هست باید از مجلس قانونگذاری رد بشه. خب یه طرح خیلی مترقی هست. 3 برابری زنان و مردان، مثلا این یه طرح خیلی مترقیه که مثلا خب حکومت جمهوری اسلامی اصلا به این طرح باور نداره و تو این زمینه خب خیلی مترقیه. آزادی پوشش، بعد یکی لغو حکم اعدام، خب این یه طرح مترقیه. بعد ایران غیر اتمی، من
های انرژی نوکلیر فیزیسیست هستم و ایرانی که رو دریای نفت و گازه اصلا نوکلیر انرژی احتیاج نداره و کشورهای مثل آلمان و ژاپن که رفتن دنبال نوکلیر، اینا خودشون پشیمونن، دارن نیروگاه رو میبندن. در آمریکا هم نیروگاه جدیدی درست نمیشه و وقتی که الان هم سولار به قدری پیشرفت کرده که قیمتش اومده پایین، برای ایران من فکر میکنم که بهترین انرژی، بهترین سرمایه گذاری روی سولاره. خب. که الان بذاره مجید هم یه مقدار صحبت کنه. مجید، نظر در برای طرفداری آقای گلن از مجاهدین چی؟ نظر طرفداریشون که به خودشون رب داره که طرفدار چی هستن، چه عقیده‌ای دارن. اما یه چی، اولا ضمانت این ده فرمان داستان چجوریه؟ کی میخواد ضمانتشو بکنه؟ هیچ. ما من یه دقیقه بذارین سوالم بکنم تموم بشه. یکیش اینه که ضمانتش آخه چیه؟ مثلا آخه درسته که ما هیچیو نمیتونیم ضمانت کنیم، ولی ما نگاه میکنیم به افراد، به حرفاشون که کاری نداریم، بس ببینیم عملکرد چیه. مثلا میگن آقا اسلام خیلی دین خوبیه و برای مملکت خوبه، قوانینش خوبه. خب ما نگاه میکنیم ببینیم کشورهایی که اسلامیان، آیا این چیزایی که میگن رعایت میشه یا نمیشه. ما نمونه خوب داریم تو دنیا که اسلامی باشه و کارش درست باشه یا نداره. بعدش هم شما گفتید جدای این دولت از دین، آیا رئیس جمهور منتخب شما آقای رجوی یا خانم مریم رجوی میرن برای عاشورا سینه میزنن، این کارهایی که شیعه داره تو جمهوری اسلامی میکنه یا تو ایران مثلا بچه شیعه ها این کارها رو میکنن، درست همون کارها رو اینا میکنن به عنوان دولت، آیا حق دارن که اینجوری ابراز عقاید دینیشون رو بکنن یا نه؟ من میوت میکنم شما جمع. اوکی. اولین نکته که شما عنوان کردین ضمانت اجرایی. ضمانت اجرایی هر مردمی از مقاومتشون میاد. یعنی اینکه الان در آمریکا هم که ما داریم زندگی میکنیم، مهد دموکراسی، اگر مردم از صحنه خارج بشن، دولت ممکنه که هر نوع تحمیلی رو بکنه. کما اینکه روزی که ترامپ انتخاب شد، فرداش زنان بزرگترین مارچ رو در آمریکا راه انداختن که بر علیه ترامپ، که این ممکنه که قوانین زن ستیز رو بخواد بیاد حاکم بکنه. این از این. دومیش در مورد رئیس جمهور بودن، شورای ملی مقاومت خانم مریم رجوی رو به عنوان رئیس جمهور موقت دوران گذار 6 ماهه انتخاب کرده، که در صورتی که مجاهدین و کانونهای شورشی بتونن این موفقیت رو به دست بیارن، جمهوری اسلامی رو به زیر بکشن. ولی اگر مجاهدین و کانونهای شورشی نتونن این کار رو انجام بدن، هر گروه دیگه ای که تونست جمهوری اسلامی رو به زیر بکشه، رئیس جمهوری خانم رجوی هم منتفی میشه. در مورد اینکه آیا ایشون به عنوان یک شخص اعتقاد به عاشورا داره یا نداره، این من مثال خانم انگلا مرکل رو میزنم که ایشون یه فرد مسیحی هست، هر یک شنبه هم به کلیسا میره، ولی مسیحی بودنش ربطی به رئیس جمهور یا بودن در صدر اعظم بودن آلمان نداره. و در مورد مجاهدین هم اینا چیزهای شخصیشونه و من به عنوان یه ایتیست اصلا قبول ندارم که در مورد وقایع عاشورا و اینا بخوام برن سینه زنی بکنم، ولی اگر میتونم میکنن اون چیز شخصیشونه. ولی اینا در گفتن که ما قوانین شریعت رو میندازیم کنار، اداره مملکت از مجلس قانونگذاری انجام میشه و جدایی دین از دولته. ولی اینا نگفتن که معنی و مفهوم جدایی دین از دولت اینه که کسانی که مثلا تو دولت هستن نباید مسلمان باشن، نباید شعار اسلامی رو رعایت بکنن. بفرمایید. ما به کار اینا که شخصی دارن کار میکنن، کار تلویزیون مثلا ZDF که نمیده مثلا از خانم مرکل تو کلیسا، مثلا اونم در حد مثلا یه دعای خالی که نیستش، که میگم نوع مثلا عزاداری اینا بردش میکنن تو تلویزیون، سینه زنی لخت میشن. آقا این فرق میکنه، این یه پروپاگاندای اصلا داره میگه که ما شیعه ایم و این تیپی هستیم، با اون چیزی که شما داری میگی که اونجا نوشته جدایی دین از دولت خیلی متفاوته.
بعد شما برای خودتون رفتین رئیس جمهور تشکیل دادین جلو جلو، اولا که نگفتین منتخب مثلا این گروه، شما میگین رئیس جمهور منتخب ایران، یعنی قبل قبل برای ما تصمیم گرفتیم، حتی 6 ماه. اولا 6 ماه این چرا الان اینقدر طول کشید؟ کسی دیگه ای نبود مثلا این رئیس جمهور نباید عوض بشه؟ فقط خانم مریم رجوی؟ کسی دیگه ای وجود نداره تو اون سازمان؟ زنبلاغم اومده بذارین صحبت کنه. زنبلاغ من میخواستم در جواب آقای گلن بگم که خب این خانم مریم رجوی وقتی شما میگی دین از دولت جدا، این خب این خانم که هنوز با روس، ما هر جا دیدیمش با روسری بوده، خب اگر این جدایی دین از دولت هست پس نباید با روسری باشه، چون این یکی نشانه های اسلامی بودن همینه. نکته دوم اینه که خب شما که طرفدار این ده ماده گفتین، ده فرمان گفتین، حالا من خاطرم نیست، خب خیلی از اینا که خب تو لایسیته و سکولاریزم اینا هست، خب چرا ما بریم اونا رو ول بکنیم که خیلی چیزای با اطمینان تریه، چون خب ما دیدیم خیلی جا استفاده شده و نتیجه شو دیدیم، بیایم یه چیز جدیدی که درست کردن یه گروهی که ما اصلا هم خیلی نمیدونیم در موردشون، بیایم اونو مثلا قبول بکنیم. همین سوالای من هست، اگه جواب بدید لطفا. خواهش من. ببینید در مورد مقاومت و اینکه این چیزای لایسیته هست، شما واقعا مختارین که ببینید هر کسی رو که دوست دارین انتخاب بکنین و منم میتونم راهنماییتون بکنم. مثلا الان انجمن سکولارهای ایران هستن، حزب سکولار هست، آقای نوریالا هست، خب این مسئله داره عنوان میکنه، خب چه بهتر که شما برین با اونا همکاری بکنین و در امر سرنگونی کمک بکنین از طریق آقای نوریالا یا کسان دیگری که سکولار سوسیالیست ها هستن، آقای نقره‌کار مثلا، با اونا همکاری بکنین. دلیل نداره که بیاین با شورای ملی مقاومت همکاری بکنین. ولی این برداشت شما اشتباهه که فکر میکنین که یک کسی که به سکولاریسم باور داره نباید چیزهای مذهبی داشته باشه. یعنی سکولاریسم ربطی به این نداره که خانم مریم رجوی میتونه یک شخص سکولار باشه ولی مسلمان هم باشه، کما اینکه خانم انگلا مرکل هم یک شخص مسیحی هست ولی سکولار هم هست. سکولار نوع اداره حکومته. در مورد دوستمون آقای مجید، اینو من همیشه میگم که شما اگر جایی پیدا کردین که مجاهدین گفته باشن که خانم مریم رجوی رئیس جمهور ایرانه، من همه حرفایی که زدم پس میگیرم و معذرت خواهم. حرف مجاهدین در مورد خانم مریم رجوی این بوده رئیس جمهور منتخب شورای ملی مقاومت، یعنی شورای ملی مقاومت ایشون رو برای یه دوره 6 ماهه انتخاب کرده. حالا شما میپرسین چرا این 6 ماهه ادامه پیدا کرده؟ برای اینکه جمهوری اسلامی هنوز سر کاره، دولت که سقوط بکنه ایشون 6 ماه رئیس جمهور اون دولت موقت میشه تا زمینه انتخابات مجلس مؤسسان و قانونگذاری فراهم بشه و بعد از آن استعفا میدن. و اگر آقای مجید و آقای زنبلق یا هر کس دیگه ای بتونه جمهوری اسلامی رو شکست بده و اونا دولت تشکیل بدن، اصلا این ریاست جمهوری هم منتفیه. اینو بارها گفتم، من نمیدونم چه نکته ای هست که آخه به درد چی میخوره. خب این تا ما الان انقلابمون پیروز شد، مثلا رفتیم ایران رو گرفتیم، بعد اینم خود به خود از صحنه به حساب سیاسی و رئیس جمهوری برداشته میشه. یه چیزی آقای ببخشید، آقای بذارید من صحبت هم بکنم بچه هم بجرم. بذارید شما صحبت کردین، الان مجید میخواد یه صحبت کنه، اگه میشه بذارید ایشون هم صحبت کنه. نه اگر من به نظر من اگر بخوایم یکی یکی موضوع رو بریم جلو شاید بهتر به نتیجه برسه، ولی من خب آره، ولی خب درسته، ولی بذارید اگه بفرمایید. نه گفتم مثلا حالا من چند تا نکته رو بگم، شما اون وقت جواب بدید، اون وقت هی باید تو حرف هم بیم، ممکنه من فکر کنم اگر یک چکی بگیم بهتر به نتیجه برسیم، چون راحت تره. هم شما حالا من میخواستم شما اینم در ادامه همون حرف و جواب و در ادامهش اینم جواب لطفا بدین که بفهم. اصلا ما به این جزئیات کوچیکی که الان مثلا داریم حرف میزنیم، چون واقعا مهم نیست رئیس جمهوری ایشون، واقعا شما اگه
اونجوری که ازتون معلومه آدم حقیقت جویی هستین، یعنی خودتونو گول نمیزنین و نوع صحبت کردنتون معلومه که آدم منطقی هستین، با فکت صحبت میکنین. الان چه به درد میخوره این رئیس جمهوری؟ شما به عنوان یه طرفدار مجاهد اگه قرار منو الان متقاعد کنین که شما درست میگین، چی تو چنتتون هست؟ نه شما، ببخشید منظورم کل سازمان، چی دارین برای ما و جوانتر از ما که قبول کنن حرف شما رو؟ چون اون ارائه‌ای که دارین میدین، اون چیزی که توی دید عمومیه، این نیست که شما اینقدر مهربون در مورد این سازمان صحبت میکنید. ببینید از بیرون خیلی قیافه وحشتناکی گرفته این سازمان، اینطوری هم نبود ولی به هر حال به اینجا کشیده شده. شما برای ما چی داری که بگید شما این کارو میکنید؟ مثلا الان اون دوست عزیزمون خیلی خوب گفت، مثلا این حجاب، شما تمام ارگانهای سازمانتون هر جایی که قرار کار بشه، چه تو مثلا نظامیش دفتریش، همه ی خانوما رو سری دارن و شما میگین جدایی دولت از دین. همین الان باید نشون بدین که این چیزایی که میگین عملش هست، داریم میبینیم. نمیبینیم تو شما، یه ذره توش خش دارد. آقای گله ببخشید، بفرم حال شما. ببینید چیزی که هست قدر مسلم اینه که ما نباید فراموش بکنیم جمهوری اسلامی سر کاره و داره میتازونه و بر ثروت مملکت بیلیون ها دلار پول مملکت و میلیون ها دلار خرج شیطان سازی از مخالفین خودش میکنه. این جمهوری اسلامی و الانم در وقایع خوزستان میبینیم که مردم آب ندارن، تشنگی دارن، اعتراضات میکنن و لوله آب میخوان، لوله گلوله جواب میگیرن. یعنی این جمهوری اسلامی، یعنی ما نباید صورت مسئله رو فراموش بکنیم که این جمهوری اسلامی هست و ما اگر دلمون برای جمهوری اسلامی میتپه، من الان در خونم نشستم، خیلی هم راحتم و ایرکاندیشن و خونک و اینا، اصلا هیچ مسئله هم ندارم، فردا هم بلند میشم میرم سر کارم، اصلا با جمهوری اسلامی هیچ چیزی ندارم، نه از لحاظ مادی نه از لحاظ چیز. تنها چیزی که من نسبت به جمهوری اسلامی دارم اینه که برای اون مردم دلم میسوزه، دوست دارم اگر کاری از دستم بر بیاد انجام بدم که مردم زندگی بهتری داشته باشن. یعنی یه حالت ایدالیستیه برای من. برای شما هم قطعا همین حالتی داره، شما در سوئد داری زندگی میکنی، از ایران جدا هستی، حالا چه دلیلی داره که بخوایم مثلا راجع به ایران حرف بزنیم؟ میایم راجع به مسائل آمریکا یا سوئد حرف میزنیم که اون برای اون در زندگی روزمره هم شاید تاثیر داشته باشه. ولی وقتی که راجع به مجاهدین داریم صحبت میکنیم، اینه که جانب انصاف رو نباید دست بدیم که اینا یه گروهی هستن دارن تلاش خودشون رو میکنن و اگر گروه بهتری هست میتونه یه چیز دیگه رو ارائه بده، خب اون راه بازه، باید برن انجام بدن و منم پشتیبانی میکنم، چرا که نه. یعنی اون یه باری رم از رو دوش مجاهدین کم میکنه. حالا در مورد این که چرا مجاهدین حجاب دارن، اینطوری نیست. کسانی که عضو رسمی مجاهدین هستن حجاب دارن، ولی در میتینگا و طرفداراشون و تو تظاهرات و اینا میبینیم زنای بی حجاب فراوونن، یعنی اصلا. و تو خواننده های میبینیم که اومدن، مثل خانم مرجی، مثل خانم مرزی بی حجاب رفتم، خانم مرزی بالای تانک داره آواز میکنه. خب این نشون میده که این نوع برداشت از اسلام با اون نوع برداشتی که جمهوری اسلامی داره فرق میکنه. خانم مرزی رو گرفته بودن گلوشو کرد نباید صدا در بیاد، چون یک زنی ایشون اومد از اون رو با صدای بلند خوند، بدون حجاب هم خوند. اینا یه سری چیزایی هست. خب آدما نمیخوان این فرقای ریزو ببینن، خب اون یه چیز دیگه است. مثل این میمونه که در قرون وسطی کلیسا سر میبرید، حالا کلیسایی که هست یه کلیسای خیلی بهتر، همون کاتولیکایی که سر میبریدن مخالف مجازات اعدام هستن، من بگم چون اونا اون کار میکردن الان هم باید همون کار بکنن. یه فرقای هست. من امیدوارم روزی بشه دنیا که اصلا تمام دین و ادیان و اینا از بین بره، ولی تا وقتی که به اون دوره نرسیدیم، به اون روز نرسیدیم، من میام از فلسفه پراگماتیسم استفاده میکنم، میگم شما مسیحی هستی؟ میگه آره. میگم که آیا میخوای زور دینتو به من زور چپان کنی؟ میگه که نه، من شما رو راهنمایی میکنم، اگر خواستی بپذیر، نخواستی نپذیر. میگم آفرین، من با شما هیچ مشکلی ندارم.
شما مسلمان هستید؟ بله. شما چی میگی؟ میگه شما باید این دینی که من میگم قبول بکنید و الا گردنتو میزنم. میگم ببخشید من با شما مسئله دارم، زاویه دارم، چون از اون حد عبور کردی. الان جمهوری اسلامی اون حالته داره. در مقابلش مجاهدین هستن، میگن ما مسلمان هستیم ولی اسلام ما مترقیه، ما اعتقاد نداریم که باید قوانین دینی رو به زور به آدم ها تحمیل کرد. خب میگم شما یه مرحله مترقی تر هستیم. زنبلاغ میخواست صحبت کنه. بله، من میخواستم در جواب آقای گلن بگم که خب تو میتینگاشون بله خیلی آدم های رو اینا میارن که شاید هم حجاب نداشته باشن، یه خانم مرضیه رو بیارن براشون آواز هم بخونه، ولی مسئله که من عنوان کردم منظور من این بود که اون کسایی که دارن به عنوان مجاهدین خلق کار میکنن همشون حجاب دارن، ما یه دونه بی حجاب توشون ندیدیم. از کجا معلوم که اجازه بدن خانمای بی حجاب هم بیان مثلا فردا که اگر اومدن حکومت رو گرفتن اجازه بدن که خانمای بی حجاب هم بیان سر کار؟ ما اینو که نمیدونیم. بعد در مورد این که شما میگین که جمهوری اسلامی رفتاراش این گونه هست ولی مجاهدین نیست، خب جمهوری اسلامی هم قبل از اینکه به حکومت برسه، خب صحبت‌های خمینی رو شما نگاه بکنید، دانشگاه‌ها باید آزاد باشن، رئیس جمهورها نباید روحانی باشن، خیلی حرفای زد، بعد اومد گفت من خدعه کردم. خودم خب مسلمان دیگه خدعه می‌کنه. خب این مجاهدین خلقم مسلمانن، بعد میان خدعه می‌کنن. الان میگن خانم مرضیه بیاد برام آواز بخونه، بعد که اومدیم روی کار دیگه وقت هیچ زنی رو اجازه نخواهیم داد که بیاد آواز بخونه. چه ضمانتی اینجا وجود داره؟ اگه ممکنه اینو جواب بدید. این در حوزه من فکر کنم دانش آرمین هست که شما نگاتیو رو نمیتونی ثابت بکنی، یعنی اینکه من اگر بیام یه چیزی که اتفاق نیفتاده بخوام ثابت بکنم با چیزی که قبلا اتفاق افتاده، و این دوتا چیز با همدیگه اختلاف دارن. درسته من به شما کاملا حق میدم که باور نکنید، ولی در آقای مجیدم توضیح داد که شورای ملی مقاومت با مجاهدین فرق داره. اگر شورای ملی مقاومت رو نگاه بکنین، خانم زینت میرهاشمی یه خانم بیهجابه و جزء یکی از اعضای شورا هست، و خیلی خانمای دیگه هم هستن که بیهجابن و تو شورای ملی مقاومت، در بدن شورای ملی مقاومت نه یک سال نه دو سال بلکه بیشتر از 40 سال هستن. اینه که اینا در عمل نشون دادن که خانم های بیهجاب هم در تشکیلات هستن هم در رهبری. و در مورد این که آیا اینها دارن خدعه میکنن بعدم میزنن زیر حرفشون، این دوباره برمیگرده به جواب که من به مجید دادم که در مورد آمریکا هم که این همه سال گذشته در فردایی که آقای ترامپ میاد رئیس جمهور میشه یه تظاهرات گسترده خانم‌ها بر علیهش ترتیب میدن که این حرفایی که گفتی اگر بخوای چیز بکنی ما هستیم. مردم اگر از صحنه سیاست برن بیرون هر کسی ممکنه که تن به دیکتاتوری بده. اینه که اطمینان این که حکومتی تبدیل به دیکتاتوری نمیشه حضور مردم در صحنه است. مردم اگه صحنه رو ترک کنن هیچ کسی تضمینی نداره که چیز بشه. و شما هم الان که نه به داره نه به باره، من گفتم که آقای مسعود نقره‌کار هست که سوسیال سکولاریزم داره، آقای نوری‌علا هست که حزب سکولاریزم داره، و اینا اصلا از با مجاهدین هم زاویه دارن. آدم میتونه بره با اونا کمک کنه، به اونا چیز کنه که اونا قوی بشن که بتونن برن ایران رو بگیرن. مجاهدین در آزادی مردم ایران هیچ کس رو رقیب خودشون نمیدونن، و هر کسی که بره این کار رو انجام بده یه کمک کرده. در فردای آزادی خب مجاهدین هم میرن مثل همون اوائل انقلاب که کار سیاسی کردن کار سیاسی میکنن، برای انتخابات خودشون رو کاندید میکنن، اگر انتخاب شدن که میرن کار میکنن، اگر انتخاب نشدن برای دور بعد خودشون رو کاندید میکنن، دور بعد هم نشد برای دورای بعد. و این چیزو در آمریکا اینا دادن. خب همین حرفایی که شما الان مطرح میکنین، لابی های جمهوری اسلامی تمام این پالتیشنه رو میرفتن باشون صحبت میکردن که مجاهدین اینن و اینن و اینن و اینن.
بعد که مجاهدین میرفتن اونا گوششون باز بود، میگفتن که آره اینو بر علی شما گفتن، اونو بر علی شما گفتن، اینا هم میگفتن که آقا ما الان این همه سال تو آمریکا داریم زندگی میکنیم، این همه سال ما داریم تظاهرات انجام میدیم، تا حالا یک نفر از FBI یا پلیس اومده شکایت بکنه که بگه اینا یه کار غیر قانونی انجام دادن، کار غیر اصولی انجام دادن. هر موقع خواستیم تظاهرات راه بندازیم رفتیم اول پرمیتش گرفتیم، تظاهرات با نظم ترتیب انجام دادیم، آشغالامون هم جمع کردیم گذاشتیم و نمونه شهروندهای نمونه هستیم در آمریکا و اینا هم ادعا نیست، تو عمل هم ثابت کردیم و به هر حال اینا یه شاخص هایی که خودشو نشون میده. نمیدونم جوابتون رو دادم یا نه. قبل از اینکه برم سراغ من یه چیز کوچیک میگم بعد مجید چون خیلی مدت صحبت نکرده بعد زنبلاغ هم مثل که میخواست صحبت کنه، من دو تا چیز کوچیک بگم. یکی این که ما این سندهایی که داریم از این که همین چند سال گذشته مجاهدین خلق رفتارهای بدی که با اعضای خودشون داشتن، ما از این رپورت‌های خیلی مختلفی داریم از مؤسسه‌های مستقل و جدا از دولت که حتی سیاسی هم ادعای سیاسی بودنش هم این مقدار کمتر میتونه باشه. خب اینجا یعنی ما Human Rights Watch و Rand Institution و Amnesty International و اینا یک رپورت‌های و سندهای وجود داره که اینا به شدت اعضای خودشون رو بهشون بیرحمی میکنن و خیلی اصلا اگه بخونین وحشتناکه. یکی این، یکی هم یه چیز دیگه هم که ما میبینیم روش تبلیغ عقایدشون خیلی یک طرف است. یعنی اینها خیلی گروهی هستند که البته اینو من به طور علمی جمع‌آوری اطلاعات نکردم، این تجربه شخصیه و برای همین میتونیم خیلی بهش شک بکنیم، ولی به نظر میرسه که نقد پذیر نیستن و اینا فقط میخوان یک طرفه تبلیغ بکنن و هر کسی هم که مخالف باهاشون هست صداشو خفه کنن با روش های ترول، مثلا با ترول و با از اکانت های مثلا به شدت زیادی که من اینو با تجربه خودم میگم، یعنی روش های جوری که به نظر میرسه مجاهدین خلق خودشون از بالا دستور دادن که چه جوری با عقایدی که باهاشون اختلاف نظر داره رفتار کنن، اینجوری نیست که بیان مثل شما جواب ما رو بدن، بیان دفاع بکنن. روش فقط به نظر میرسه اینه که بیان سعی کنن که یک روی سوشال میدیا یک محیط رو به وجود بیارن که به نظر برسه طرفداران خودشون رو تعدادش رو زیاد نشون بدن و ما رو و تهمت با هر کسی که میاد نقد میکنه ازش رو فقط یه ماش تهمت های با جمهوری اسلامی بودن بزنن. این دو تا چیز رو یه چیز دیگه من میخواستم بگم اینه که حتی از لحاظ پرگماتیکلی هم اگه بخوام نگاه کنیم، یعنی از لحاظ ارزشی نیام بیام مجاهدین خلق رو نگاه کنیم که ببینیم خب اینا اصلا ارزشاشون ممکنه مثلا خیلی دموکراتیک باشه، یعنی درسته که گفتن که دموکراتیک هم، ولی ما اگه بخوایم چون که نداریم که شما درسته ما نمیتونیم ببینیم که خب نه الان قول میدن که اینو دارن میگن ولی اگه اومدن تو کار یه کار دیگه میکنن ما نمیتونیم بگیم قطعی اینو بگیم، ولی اگه بیام روش رفتاراشون رو نگاه کنیم و ببینیم چجوری همین الان تو مؤسسه خودشون دارن کار انجام میدن، ما میتونیم یه حدس و گمانه بزنیم که اینا کسایی نیستن که بتونن قبول بکنن یعنی رقبای ارزشی، رقبای مثلا ایدئولوژیکی با خودشون رو به نظر میرسه که خیلی حاضر به قبول کردنش نیستن. یه جوری مثلا مریم رو یه جوری دربارش صحبت میکنن که مثلا انگار مریم رو میپرستن و این یه معصومه که هیچ اشکالی، هیچ جوری هیچ مشکلی نمیتونه، هیچ کار غلطی نمیتونه بکنه. یعنی جوری که مثلا طرفدارای مریم ازش از مریم صحبت میکنن، حتی طرفدار خامنه ای هم به اون شکل از خامنه ای من ندیدم صحبت کنن، یعنی جوری که اینا مریم رو میپرستن. به نظر میرسه که اینا حتی مریم از مثلا از خود ایران هم براشون مهمتره. من می‌خواستم بگم از لحاظ استراتژیکلی، از لحاظ پرگماتیکلی، شما حتی اگه ما بیایم در نظر بگیریم که نه مجاهدین خلق خیلی خوبن و همه این تهمت‌ها بهشون اشتباه بوده، ما اگه از لحاظ اگه بیایم نگاه بکنیم جوری که چهره مجاهدین خلق انقدر وحشتناک و انقدر ترسناک هست که مجاهدین خلق ممکنه یه اپوزیسیونی باشه که به نفع جمهوری اسلامیه، که مثلا هر موقع اپوزیسیونای دیگه اش ممکنه با هم متحد بشن، فقط کافیه که مجاهدین خلق قاطی اینا بشه
که همه براندازه بیفتن جون هم دیگه که بگن نگاه کن مثل جمهوری اسلامی بیاد بتونه نشون بده که نگاه کن این اپوزیسیون همون مجاهدین خلق، یعنی شما اگه ما بریم مجاهدین خلق قرار بیاد، یعنی از همه بترسی که مجاهدین یعنی من برم اینجوری نیست که سکولار دموکراسی میگیرن، همون مجاهدین خلق که شما ازش میترسین قرار اونا بیان، یعنی مجاهدین خلق میتونه یک مهره خیلی قوی باشه برای یه دشمن خیلی موثر باشه برای جمهوری اسلامی، یعنی از نظر پرگماتیکلی خیلی از براندازها اصلا به نفعشونه که با مجاهدین خلق کار نکنن، بخواد از لحاظ اینکه از چهره ای که برای خودشون توی این چند سال گذشته 40 سال گذشته ساختن. این موضوع رو من گفتم، حالا نمیدونم میخواین بذاریم یکیش رو اگر اجازه بدین در موردش صحبت بکنم، چون انسان روی دو عامل حرکت میکنه، یکی ترس یکی طمع، و دولت‌های دیکتاتوری همیشه از این دو عامل سعی میکنن که استفاده بکنن برای اینکه افراد خودشونو مثلا طرفدارای خودشونو اضافه بکنن و به دولت بچسبن. در زمان شاه من یادمه که قبل از اینکه ما می‌خواستیم بیایم آمریکا توی وزارت علوم یک ساواک مثلا یه دوره توجیهی می‌ذاشت و اون از روی طمع ما استفاده می‌کرد که ایران در آستانه تمدن بزرگه و شما فرزندان این مملکت هستید، برین خارج درس بخونید و بیاین بهترین پست‌ها و مقام‌ها رو می‌گیرین و کشور به پیشرفت میرسه و اونجا که وقتی که وارد بشی یه دز خرابکار و ضد انقلاب و اینا هستن، گول اونا رو نخورید. و یعنی بحث اصلی این بود که همیشه هم در همه جا صحبت از این بود که کشور داره پیشرفت میکنه و همه وضعشون بهتر خواهد شد. اون موقع خب دانشجوها میرفتن یه ذره تهران دور میشدن، میدیدن که حلبی آبادها و اینا هست و اون دروازه تمدن بزرگ برای اون افراد متصور نیست. جمهوری اسلامی میاد چی کار میکنه؟ اگه چه کوتاه بگین چون مجید و زنبلاغ هم شما میخوان خیلی صحبت کنید. الان همین الان اینو تمامش بکنم. جمهوری اسلامی میاد روی ترس افراد سوار میشه، که همونی که الان شما گفتی به درستی هم گفتین که ما خیلی بدیم ولی از ما بدتر مجاهدینه، که اگر ما بریم مجاهدین میاد اون بلایی سرتون میاره که مثل همون بلای پلپاته که سر کامبوج اومد، یعنی یه حکومتی رفت یه حکومت به مراتب بدتری اومد. حالا اگر ما بریم مجاهدین میاد، مجاهدین هم همون داعش هم مجاهدین هم همون طالبان هسته. ما تمام. مجید بدزنبول بله شما اولا اجازه بدین من به اون جوابایی که به من دادی اصلا قانع نشم، چون قراره که تو قانع بشه. نه من که خب سوال کردم میگم یعنی قانع اصلا هم دوست ندارم هی دوباره برگردیم من بگم ای چرا مثلا اونجا رو جواب ندادی، این دیگه باشه اونایی که دارن گوش میدن خودشون دقیقاً حساب میکنن ببینن چه چیزیه. بله ولی کلا ما شکل و ظاهر این مجاهدین رو میبینیم و شما خیلی در صددی که براشون یه چیزای موجه تشکیل بدی، مثلا بعضی موقع میزنی به بیراهه میری تو جمهوری اسلامی رو میکشی و اصلا من مبارزاتی که کردن که اصلا حرفی توش نیست که اینا از همه بیشتر با جمهوری اسلامی مبارزه کردن، ولی صرف این که با جمهوری اسلامی بد مبارزه کردن خوبی تو رو ثابت نمیکنه اصلا. به همین دلیله که مردم میترسن، یعنی یکی از چیزایی که باعث شده مردم اونجوری نریزن بیرون اینه که هنوز نمیدونن بعد چی میشه، نکنه مجاهدین بگیرن یهو. یعنی ببینین شما کاری کردین که از ترس شما به گرگ پناه بردن، یعنی گفتن آقا این بهتره و این حقیقته، هیچ هم توش نمیتونیم چیز بیاریم. شما الان هرچی تظاهرات شما الان گفتی که مثلا اوکی مثلا آقای نوری علا بیاد بگیره دعوالیت کنن اونا برن بندازن، هر حرکتی که میشه کوچکترین ربطی به مجاهدین نداره ولی تو تلویزیون مجاهدا این کارو کردن. تری دوتا رجوی هم می نویسن اون بالا و که مثلا اینجا ببین اینجا نوشتن مثلا درود بر رجوی، یکی عکس رجوی رو گرفته یا خانم مثلا مریم رجوی رو گرفته یا مسعود رجوی رو گرفته و شما همه اون تظاهراتی که مثلا تو سال 98 شده رو به خودتون رب ندین، در صورت که یه نفر اونجا نیومد بگه درود بر مجاهد درود بر مریم،
ولی اومدن گفتن درود رضا شاه، اومدن گفتن نمیدونم رضا پهلوی برگرد، میگن مملکت شاه نداره، حساب کتاب نداره. اینا شعارهایی بوده که اینجا داده شده. یه شعار مجاهدین هم بگین دادین، اینم هم فعالیت دارین، اینم هم قوی هستین، اینم هم پول دارین خرج میکنین، نمیدونم سمینارهای آنچنانی برگزار میکنین، آدمهای آنچنانی میخرین میارین. میگم نتیجهشو به من بگین، منو قانع کنین، بذارین اون تو بگه مجید این کارش درسته، بیا با این، من نوکرش هم هستم، من اصلا دنبال یه جایی هم که ببینم حقیقت اونجاست، برم اونجا فعالیت کنم. شما میتونی منو قانع کنی من بیام تو مجاهدین؟ نمیتونیم. نمیتونیم به خاطر اینکه عملتون با حرفتون با اون بیانیهاتون با اون ده فرمان و اینا فرق میکنه. دارین الان نشون میدین، بعدن میخواین. خمینی حالا چیزی نشون نداده بود، اومد گفت نه من کمونیست برابرم، میتونن نمیدونم فلان کنه، زنام نمیخواد اجاره اجاری، ولی اومد همه حرف رو زد. خیلی آسون میتونین حکومت رو بگیرین بعدم بگین نه. الان هم دارین نشون میدین اینا.